اقدامات اسلام حراسی این روزها به یکی از اصلی ترین معضل‌های مسلمانان در کشورهای مختلف اروپایی از جمله بریتانیا تبدیل شده است. بررسی های انجام شده نشان می دهد اقدامات اسلام حراسی در بریتانیا حتی مسلمانان را در محل کار خود آزار می دهد. سایت هیفن که به موضوع مسلمانان در بریتانیا و اروپا می پردازد نتایج یک مطالعه جدید را منتشر کرد که نشان می دهد از هر 10 مسلمان در بریتانیا یک نفر اقدامات اسلام حراسی در محل کار را تجربه کرده است. این مطالعه که از 22 آوریل تا 10 ماه می سال جاری برابر با 2 تا 12 اردیبهشت 1401 و با مشارکت 1503 مسلمان از جمله 700 جوان 18 تا 24 ساله انجام شد، بر ادغام مسلمانان با سایر گروه های جامعه و اقدامات اسلام حراسی متمرکز بود. این نظرسنجی همچنین نشان داد که 44% از مسلمانان بریتانیا هنگام تعامل با مشتریان یا دیگران در خارج از کشور در معرض اقدامات اسلام حراسی قرار داشتند، در حالی که 42% در جریان رویدادهای اجتماعی در معرض اقدامات اسلام حراسی قرار داشتند. فاطمه موسوی، اخبار شیعه. در همین راستا گفتگویی داشتم با سید علی نواب، کارشناس دینی از لندن، و از ایشان پرسیدم بررسی های انجام شده نشون میده حجم اسلام حراسی در اروپا به خصوص بریتانیا در چند سال اخیر رو به افزایش بوده. میشه کمی در این مورد برامون توضیح بدید؟ متاسفانه در سالهای اخیر این مشاهده شده که در اشکال مختلفی در جامعه رصد شده که مثلا از باب مثال حملات فیزیکی و توهین در اماکن عمومی در اجتماع، آزارهای آنلاین از لحاظ پلتفرم‌های شبکات اجتماعی، توهین به مقدسات اسلامی، توهین به مراکز و مساجد اسلامی، توهین به نمازگزاران و اشخاصی که به این اماکن و این مراکز اسلامی زیارت میکنن، و اینها همه به بهونه افرادگرایی، به بهونه تروریسم، به بهونه که میخوان مثلا این افکار متشدد رو از جامعه بیرون ببرن. بله، این متاسفانه در سالهای اخیر به شکل ملحوظ این اسلام حراسی و این تشدد و این امور و حملات خیلی به شکل جدی ملاحظه میشه. گفته میشه که اسلام حراسی در بریتانیا حتی به محیط کار مسلمانان هم رسیده. آیا این موضوع صحت دارد؟ اسلام حراسی حتی به محیط کار خود مسلمانان هم اثر گذاشته؟ بله، مخصوصا محیط کاری که مثلا یک فرد خانم یا زن مسلمان یا خواهر مسلمان که حجاب رو برای خودش انتخاب کرده، اینو بیشتر دیده میشه، برای اینکه جلوه اسلام و شکل اسلام بیشتر ظاهر میشه در حجاب این خواهران. و متاسفانه حدود این اسلام حراسی به جای رسیده که در مراحل متقدم این شرکت ها و جاهای مثلا کار و شغل این مسلمانان جاهای مرموقی رو بهشون نمیدن. مثلا ایشون باید، مثلا این خانم، یک جایگاه بیشتری باید بهشون بدن. متاسفانه این هم اثر میذاره روی وجود کارکنان مسلمان در جاهای کار. مسلمانان انگلیس چه اقدام هایی برای مقابله با اسلام حراسی انجام دادن؟ فکر کنم بهترین کار کار رسانه‌ایه که مسلمانان جوان ها میتونن این کار رو انجام بدن، از لحاظ برنامه های توعیتی، برنامه های
دایالوگ و صحبت کردن درباره این مواضع که توعیه برای همه مردم در بریتانیا و اروپا بشه. کار مثلا شبکات اجتماعی، سوشل میدیا، کار کمپین های اجتماعی، کمپین های به خصوص برای نفی اسلام حراسی، مثلا مجمع عمومی سازمان بین الملل روز 15 مارس یا مارچ این روز رو روز مقابله با اسلام حراسی تعیین کردن. اگر این در این روز همه میتونن یک کاری انجام بدن در اجتماع، در مجتمعشون، این یه همکاری میشه برای توعیت نه خود مسلمان ها و بلکه توعیت غربی ها، برای اینکه این همه مشکلاتی که در غرب انجام میشه سببش اون چیزهایی که در شرق رخ میده، در جنگ هایی که در شرق رخ میده عکس العملی نشون میده برای غربی ها و ساکنین اروپا و خصوصا بریتانیا.